یه قربونی برم، بچه هاشون چه ولولن. سلام، امیدوارم خوب باشین. خوش اومدین به یه اپیزود دیگه با من. دارم باقالی پاک میکنم و امروز میخوام که باهاتون باقالی پلو با مرغ درست کنم. تقریبا آخراشم، پروسه طولانیه. کلا راستش بخوام پاک کردن باقالی کار طولانیه. این که چرا من باقالی پلو رو برای امروز انتخاب کردم یک روایتی داره که اگه با من باشید آخر ویدیو بهتون خواهم گفت، اما نسخه کوتاه شدهش اینه که به یاد یکی از دوستانم این غذا رو درست میکنم. باقالی پلو با مرغ ورژن محبوب باقالی پلوی من هم هست. راستش رو بخواین فکر میکنم همتون دیگه درستش کردین و شیوه های شخصی خودتون رو براش دارید. غذای ایرانی معمولا اینطوریه، هر کسی در خانه خودش شیوه شخصی داره برای غذاهاش و یک جزئیات ریزیه که از او به غذا اضافه شده یا از کسی فرا گرفته یا از کسانی فرا گرفته. بنابراین هر کسی شیوه خودش رو داره. طبیعتا من هم به شیوه خودم دارم درست میکنم. باقالیایی که من گرفتم زرد و سبز قاطیه. زیاد توی اون فصل فراوونی باقالی نیستیم، بنابراین زرد و سبز قاطیه. اما اگر باقالی سبز کوچیک و ظریف داشته باشیم، باقالی پلوهای بی‌نظیری بهتون میده. یه مقدار اگرم رنگش به زردی رفته باشه ممکنه که یه کمی دیرپزتر باشه. مال من مخلوط داره. در رابطه با پاک کردنم خب چند تا شیوه هست. بعضیا یک خطی دور باقالی ایجاد میکنن و اینجوری خیلی راحت تر پاکش میکنن. دو تا لپه ها رو از هم جدا میکنن. در واقع باید لپه کنید باقالیتون رو. یه کار دیگه هم که مامپوری معمولا تو خونه ما میکنه، یعنی معتقده اگر باقالیاش میخوای درسته باشه باید کوچیک و ظریف باشه. اگر باقالیات از یه حدی بزرگتره از طول دو نصف میکنن. این شکلی قشنگ از طول دو نصفش میکنن. بعد با یک فشار دستم خیلی راحت پوستش رو ازش جدا میکنن. من چی کار میکنم؟ من راستش چه درشت چه ریز دوست ندارم باقالیا رو اینجوری درازش کنم و درسته بودنش رو دوست دارم. باقالیا رو درسته و با ناخن پوست میگیرم، زمان برتر میشه دیگه. همین این باقالیا رو که تموم کنم بهتون برمیگردم. من برای باقالی پلو هم از شوید تازه و هم از شوید خشک استفاده میکنم. شوید خشک
هم رنگ بی‌نظیری داره، هم عطر قوی تری داره. در کنارش شوید تازه، تراوتی که مد نظرمونه از سبزی رو به غذامون میده. ممکنه این مقدار رنگش تیره شه و اینا. من واقعا از شوید خوش نمیتونم غافل شم. از جفتش استفاده میکنم. برای من همیشه ترکیب این دو نتیجه خیلی خوبی داده. این از این. خب بچه‌ها، من باقالیا رو بخارپزشون میکنم و دلیل من برای این کار اینه که شیوه‌های متفاوتی رو همه ما انجام میدیم. بعضیا باقالی‌ها رو نیم پز میکنن در آب، بعضیا میریزن در آب برنج، زودتر میپزه، نیم پز میشه و بعد برنج اضافه میکنن و اینا رو همه رو با هم آب میکشن. شیوه من بخارپزه به خاطر اینکه اون آب دور ریخته میشه و بخش زیادی از هم مواد مغذی، رنگ و خیلی چیزای دیگه‌اش در آب حل میشه. بنابراین به شیوه من بیاین یک بار درست کنین و اینها رو بخارپز کنین. آب در حال جوشیدن نباشه، شعله ملایم باشه. درم میذارم روشون. خب ما اینجا زنجبیل برای مرینتمون استفاده کردیم، لیمو استفاده کردیم، شیویدامون رو اینجا پاک کردیم و یک بخشی هم اینجا ساق پاقه شوید داریم. من میخوام یک کار آزمایشی انجام بدم ببینیم چطور پیش میره. زیاد در این باره نمیدونم ولی میتونیم حداقل تست کنیم. چند تا باقی مونده لیمو، پوست زنجبیل و این یه ذره شوید رو هم میرزم توش. راستش همین الان یک بخار با عطر شوید بلند شده. ببینیم چطور میشه. بهتون خواهم گفت که آیا این عطر روی باقالیا تاثیر میذاره یا اگر میذاره چقدر میذاره. ما قابلمه آب برنجمونم بذاریم. بودم 15 دقیقه میگذره. من فکر میکنم که با 10 دقیقه دیگه، چون شعله ملایمه، تا با بخار ملایم بپزه. بخار به نظرم شبیه به یه آشپز صبوره، با حوصله، صبر، از آب کنتر عمل میکنه ولی نتیجه خوبه به خاطر اینکه باقالیا تو خودشون میپزن، با خودشون میپزن. خیلی خوب. این بس شویدمون. یه نگاه به باقالیا. خب بچه‌ها، باقالیامون دیگه آماده است. حدود 20-25 دقیقه ازش میگذره و کاملا نیم پز شدن و آماده است. بذارید ببینم. کمی زیر دندون میاد اما در این حال میتونید حدس بزنید که این با نیم ساعت 40 دقیقه پختن کاملا نرم میشه. خیلی اینجا الان عطرا قویان. یه ذره عطر زنجبیل میده، جالبه. خیلی کم، شوید کمتر، لیموییه، یه کمی تا عطر لیمو میده. جالبه. سری میریزمشون توی آب سرد تا دماشون بیاد پایین. شما هم بیا، دست در نکنه. بیایم اینجا. کاری که میخوام بکنم اینه که باقالیا رو یک تفت خیلی کوچیک با کره و شوید بدم، شوید خشک. بعد میذارمشون کنار. این ترکیب شوید خشک و باقالی رو لابلا بین برنجا میدیم. کمی فلفل سیاه بهش بزنید، کمی نمک بهش بزنید. من کاری که میکنم یه حب سیر اینجا بهش اضافه میکنم، نه بیشتر، و اختیاریه. میتونید از پودر سیر هم استفاده کنید. همین تفت مختصر برای اینکه شویدمون عطرش آزاد بشه و کاملا به خورده هم برن کافیه. اگه دلتون بخواد خیلی کم هم از زعفرونتون هم میتونید بهش بزنید. میتونید بعد از اینکه خاموش کردید یه تکه دیگه بهش کره بدید و دیگه شعله خاموشه. این کره فقط یه حس و حال لعابی به کلش میده و البته قراره بره بین برنجمون دیگه. به به، عطرش که بی‌نظیره. خیلی خوب. بیام این ور. آبمون جوش اومده.
برنجمو بهش اضافه میکنم. برنج رو همونطور که گفتم با نمک فراوون خیسونده بودم. خب من این شوید تازه رو اینجا به آب برنج اضافه میکنم. به برنجمون رنگ بی‌نظیری میده. میخوام برای تهدیگ از سیب زمینی استفاده کنم و بیاین تو این فاصله سریع سیب زمینیامون هم آماده کنیم. من معمولا کاری که میکنم اینه که با استفاده قالب سیب زمینی ها رو یک اندازه در میارم، دایره های یک اندازه. حتما اینها رو یه دور آب بکشید، خشکش کنید و بعد بچینید ته قابل ماهاتون. طبیعتا برنجمون رو باید خشک برداریم، شفته نشه. همچین که دیدید تاج برنجتون رنگ عوض کرده و نرم شده، برنجتون رو آبکش کنید. نه، یه ذره دیگه راه داره. تو این چند دقیقه‌ای که برنجمون داره آماده میشه، بیایم اینجا و قابلمه چیزمون رو آماده کنیم، دمکشیمون رو. کمی روغن کفش میریزم، کمی هم زعفران. اگه دلتون خواست باز هم میتونید کره بهش اضافه کنید و یه مقداری هم نمک طبیعتاً بهش اضافه کنید. این به این شکل در بیارید و اول میریزم، بعد میشینم ترتیب و نظم و ترتیب بهشون میدم. این از این. بریم برنجمون آب بکشیم. بیام اینجا. من باقالی و لابلا میریزم و بعد سر و خر قاطیش میکنیم. یکی دو تا حفره توی برنج درست میکنم برای اینکه بخار به خوبی راش رو تا بالا پیدا کنه. کار دیگه ای که خواهم کرد اینه که یکی دو تا حبه سیر رو، بازم به ذائقه خودتون، این مرحله قابل حذفه و یا بیشتر کردن حتی. من از مینا جون یاد گرفتم و خیلی برام جالب بود که این کارو میکردم. یک به علاوه‌ای وسطش میزنم که عطرش بیشتر آزاد شه و اینجا این رو فرو میکنم توی برنج. در ظرفمون رو بذاریم. یه مقداری که بخار بیفته بهش روغن میدم، بهتون میگم چه روغنی. گریه‌زاری کردیم بابا جون. ماهی، واو، ماهی تابه بذاریم اینجا. بریم برای سرخ کردن مرغامون، ولی تو این فاصله 2 تا حبه سیر رو پوست میگیرم. راست رو بخوایم ما معمولا برای مرغ باقالی پلو کنارش سبزی‌های متفاوتی میذاریم. بعضیا کنارش فلفل دلمه‌ای میذارن، برای مزه دار کردنش از فلفل دلمه‌ای استفاده میکنن، از هویج استفاده میکنن. خیلی هم عالی میشه. زیادش ممکنه طعمش غالب بشه ولی کمش خیلی عالیه. معمولا یکی از بهترین گزینه‌هاست در کنار کرفس فلفل دلمه‌ای برای طعم دار کردن خوراک مرغمون. راستش رو بخوایم من احساس میکنم که برای باقالی پلو به نظر من پیاز کفایت میکنه. پیاز، زعفرون و تم دنده‌های دیگه. اول مقداری روغن اضافه میکنم. میخوایم که در واقع یه مقداری روغنمون رو طعم‌دار کنیم. 2 تا برگ بو به روغن اضافه میکنم. چند عدد فلفل سیاه. دیگه چی میتونیم بهش اضافه کنیم؟ بیام اینجا و از این پوست هلم چند تاشو میندازم توی این روغن، درشو میذارم. حالا یه ذره جلوتر بهش پیازم میزنیم. 3 دقیقه، 2 دقیقه، 3 دقیقه، 4 دقیقه، 5 دقیقه، بستگی داره. نگاه کنید شعله خیلی کم باشه، روغنمون مزه دار شه. تمام اون مواد رو بعد خارج میکنیم، یعنی از ظرفمون خارجش میکنیم.
روغنمون طعمدار میشه و تو اون روغن مرغ سرخ میکنیم. این کاریه که من میکنم. بعد مرغا رو خارج میکنیم بعد از اینکه حسابی رنگ گرفتن. پیاز رو یه مقداری تفت میدیم در روغن باقی مونده. مرغا رو برمیگردونیم، کمی آب میریزیم و هیچی دیگه، همین. و زعفرون و یکم کره جا بیفته برای خودش. درش رو میگذارم، شعله آهسته است، مرغمون کامل بپزه، اون سس پیازمون هم حسابی جا بیفته و غلیظ بشه. به همین سادگی نگه میدارم مرغ رو. به انتها رسید یه مقداری آب لیمو روش میچکونم. الانم نه، یه مقدار به انتها که رسید و همین مرینیتش کارش رو میکنه، اون روغن طعمدارش کارش رو میکنه، پیازها اینجا کارشون رو میکنن و این کافیه. کنار برنجمون به نظرم ترکیب بی‌نظیریه. برنجمون کره بدید. روغن کرمانشاهی دارم. روغن کرمانشاهی رو آب کردم، اینو اضافه میکنم در یک ظرفی. اینجا آب جوش اضافه میکنم. سریع هم بزنید، آب و روغن یکیشه. خب این رو الان در این مرحله ما میدیم به برنجمون. من یه ذره سرسامون بدم اینجا رو تا این آماده میشه و بریم برای سروش. خیلی خوب، این عالیه. کمی بهش آب لیمو میدم و بریم برنجمون رو برگردونیم. به به، یه کوچولو یه مقداری روشو مسطح میکنم که وقتی برمیگردونم تعدیگش کج نمونه. ببینیم سیب زمینی ها چیکار کردن. اوه نگاشون کن. بذاریم. اگر میخواید یه مقداری کل ماجرا رو با مزش کنی برای رنگ بیشتر، چون خیلی سبز همه چی، این یاقوتای زیبای زرشک میتونه واقعا همه چیز رو قشنگ کنه. اینجا اگر دلتون بخواد میتونید مقداری پسته هم کنارش بریزید، باز به نظرم زیبا میشه. خب امیدوارم که از این اپیزود لذت برده باشین. طبق معمول خوشحال میشم اگر هر چیز کوچکی درش باشه که برای شما مشوق باشه یا نمیدونم آموزنده. به طور کلی واقعا امیدوارم که مفید بوده باشه، هر اندازه که باشه دیگه اون اهمیتی نداره. و اگر شما برای دیدن آموزش باقالی پلو با مرغ این ویدیو رو باز کردید که خوشحالم البته و امیدوارم براتون مفید بوده باشه، از اینجا بعد دیگه چیزی در اون راستا براتون نداره. باقی ویدیو اما یک داستان یا یک روایت از یک رفاقت کوتاه که دلم میخواد
اون رو براتون بازگو کنم. همونطور که اول ویدیو گفتم این باقالی پلو به سفارش یکی از دوستای من پخته شده. من دلم میخواد که توی چند دقیقه باقی مونده داستان این رفاقت رو براتون بگم. سلام، اسم من مسعوده. از 6 سالگی کنار دست مادرم آشپزی میکردم. با اینکه ماها گیلک نیستیم همیشه عطر و بوی غذاهای شمالی با برنج کته توی خونمون جاری بود. 18 سالم بود که میخواستم برم ایتالیا مدرسه آشپزی، اما نشد و رفتم مهندسی خوندم. عاشق شدم، با بهترین دوستم و رفیقم ازدواج کردم که البته هنوزم همون جور مثل 20 سال پیش با هم رفیقیم. توی 32 سالگی اومدم کانادا و حدوداً بعد از 2 سال مهاجرت رفتم مدرسه آشپزی. 3 سال بعد اما خانمم متاسفانه سرطان گرفت و تو سال 2023 خودم هم مبتلا شدم. البته خانمم الان حالش خوبه و من این روزها شاید ماهای آخر عمرم رو میگذرونم و نمیدونی چقدر احساس آرامش میکنم با دیدن ویدیوهات و حس حال خوبی که بهم میدی. خواستم ازت تشکر کنم چون من هنوز عاشق ایرانم، عاشق گیلانم و تو داری یه جورایی رویای منو زندگی میکنی و چقدر من خوشبختم که شما رو پیدا کردم، تو رو، مامپوری و همتونو، تا دمی باهاتون حالم بهتر بشه. خواستم فقط ازت تشکر کنم. امیدوارم کنار مامپوری همیشه شاد و سلامت باشی. دوست دارتون، مسعود. بارها این رو از آدم‌های نازنین متفاوتی شنیدم و اون موقع وقتی فهمیدم این شعله کوچولوی آشپزخونه ما چجوری داره، حس عجیبیه و توضیح دادنش واقعا کار آسونی نیست. نمیدونم چجوری با کلمات میتونم. برای من خیلی از مواقع کلمات خیلی حل کنن. یک وضعیتیه که آدم یخ میزنه. نمیدونستم پاسخ درست به مسعود چیه و چه میتونم بهش بگم. پیچیده است به هر حال. تجربه بودن در این موقعیت ها رو طبیعتا من زیاد نداشتم و بهش جواب دادم و از صمیم قلبم براش این رو نوشتم. مسعود عزیز، سلام. مرد نازنین، سرشار شدم از نوری که از لابلای کلماتت میتابید و غمگینم از آنچه بهت گذشته. قلبم فشرده شد، اما مرسی که برام نوشتی. مرسی که یادآوری کردی چرا دارم این کار رو میکنم و از صمیم قلبم امیدوارم روزی دست در دست همسرت و در سلامت مهمان من بشید و یا شاید با هم آشپزی کنیم. قوی باش عزیز. روی ماهتون رو میبوسم و لطفاً و حتماً باز هم برام بنویس. و خیلی زود یه جورایی من و مسعود با هم دوست شدیم. دوستای نادیده، حداقل من او رو ندیده بودم. چند روز آینده دوباره برام ایمیلی نوشت و توش نوشتش که منم امیدوارم به امید روزهای خوب و
حتما برات می‌نویسم. راستش فکر می‌کنم چون دیگه دوست شدیم میتونم بگم دوستت دارم از صمیم قلب. پاینده باشی. راستی بعد از کلی کار در رستوران و هتل‌ها در این دنیای سرمایه‌داری، منم دلم می‌خواست که بیزنس خودم رو را بندازم که حالا به اون شکل شاید دیگه نشه، اما دوست دارم که حداقل شده برم تو خیابون و برای مردم غذا درست کنم. حالا تو فکر میکنی که به منوم چی اضافه کنم؟ فکر میکنی کلوچه فومن با رسیپی تو و بستنی سنتی زعفرونی با گل سرخ گزینه خوبی باشه؟ مسعود جون، چقدر قشنگه که تو با این تصمیم طرف زندگی ایستادی. دمت گرم واقعا. وقتی گفتی تا وقتی جون دارم میخوام برم بیرون و برای مردم غذا درست کنم، خیلی برای من الهام بخش بود و تصویر مردی رو دیدم که با شعله اجاقش داره دنیا رو گرم میکنه. پاینده بمونی مسعود جان، پاینده در بدن، در صدا و عطر غذاهات، با همه مهر. افشین. افشین عزیز، میخواستم با دلی پر از غم خبر بدم که مسعود رفت. آروم و در صلح. همونطوری که دلش میخواست. قبل از رفتنش از من همسرش خواست که همه کتاب‌ها و رسیپی‌های آشپزی که داره رو برای تو بفرستم. اون لحظه‌ای که جواب ایمیلش رو دادی نمیدونی چقدر خوشحال شد. انقدر ذوق کرد که انگار یک روز کامل بدون درد هدیه گرفته. فقط با همون جواب کوتاه بهش حس زنده بودن دادی و به هم بگو چطور این کتاب‌ها رو برات بفرستم. با احترام و قدردانی، عطیه. با صحبت‌هایی که با عطیه می‌کردم یک باری بهش گفتم که من دوست دارم که یک اپیزود رو به یاد و برای مسعود درست کنم و عطیه اون روز بهم گفتش که مسعود باقالی پلو با مرغ رو خیلی دوست داشت و من با خودم فکر کردم که چی بهتر از این حداقل کاریه که برای یک آدم معمولی در گوشه از این دنیا که تمام سعیش رو کرده تا آخرین لحظه که سمت زندگی بایسته، یک پاسداشت کوچیکی در اندازه و بضاعت خودمون داشته باشیم. و من دلم میخواد که این اپیزود رو تقدیمش بکنیم به مسعود که تا آخرین روزهای زندگیش همچنان با عطر کلوچه به ما درس زندگی داد.